درود بچه ها. تو کانال نوالیسم مدرن، عرفان شمنیزم کاستانه‌دارو بر اساس آموزه های دون خوان در یک چارچوب معرفتی فنی مدرن مورد بررسی قرار میدیم. خب بچه ها، ما تو ویدیوهای قبلی اومدیم درباره خواص کلمه به عنوان مقدمات فراخوانی روح صحبت کردیم. همینطور پایان جلسه پیش هم اومدیم، اگه یادتون باشه، در مورد BA1-C، اعمال BA1-C سر اشاراتی داشتیم که بحث رو خاتمه دادیم با مفهوم قصد نرمش ناپذیر یا unbending intent. گفتیم که این خاصیت قفل کردن رو داره که ما باید بیایم روی مسیر هوش قفلی بزنیم. در واقع وسواس برای جادوگر به معنای قصد نرمش ناپذیره. جادوگری که هدفش آزادیه، وسواسی که در واقع او رو در مسیر هوش نگه می‌داره و به آزادی راهنمون میشه. وسواس برای جادوگر یک چنین معنایی داره. من خواستم یه نکته تو بگم. ببینید بچه‌ها، دقت کردین ساحرها، حالا من نمیدونم، ممکن بعضیاتون بگین که آقا ما اصلا جادوگر تو زندگیمون ندیدیم، ولی خب من به اندازه کافی به جاتون دیدم. اینا هر لحظه‌ای چهره‌ای دارن. اگر دقت کرده باشی، من به خصوص با جادوگرانی که ارتباط داشتم متوجه یک نکته خاصی شدم. اینا تونال اپیرنسشون دائما متغیره. یعنی چی؟ یعنی هر لحظه عکس بگیرن از خودشون، شما میفهمید که با یک چهره جدید طرفینه. یعنی اصلا این اون نیست، مثل بانوان مدرن امروزی. دقت می‌کنی؟ حالا به معنای وجهه آگاهیش بیشتر منظورمه ها، اون شاکله‌ای که شما دریافت می‌کنید در نگاه اول. قضیهش چیه؟ قضیهش به همون قصد انعطاف ناپذیر برمیگرده. درست؟ قصد انعطاف ناپذیر باعث تونال انعطاف پذیر میشه بچه‌ها، و بالعکس. هر کسی که تونالش انعطاف پذیر باشه یعنی ناوالش یا قصدش و روحش انعطاف ناپذیره. این نکته رو خواستم مد نظر داشته باشید. حالا خیلی مربوط نیست به بحث امروز، چون فلسفهش برمیگرده به مفهوم کمین و شکار و اصولش. گفتم به نقابی برمیگرده که شاعر در حوزه تونالش از این نقاب‌ها استفاده میکنه، به خصوص در تعاملاتش با موجودات نظام‌های اجتماعی. حالا هر چی که میخواد باشه، مثلا دون خولیان رو به خاطر بیارید دیگه. عملاً به هر چیزی تبدیل میشد، شیپ شیفت یا تغییر تونال انجام میداد. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه اصول کمین و شکارش اونقدر پیشرفته بود که شده بود خود قصد انعطاف ناپذیر. در نتیجه این تونال ثابتی نداشت. یعنی شما در عمل احساس میکنی با یک آدم سر و کار نداری، این واقعا یه جنه یا مثلا چی میدونن پریه یا دیوه مثلا. میشد دیگه دون خولیان خودش رو چند بار به حالت دیو تبدیل میکرد. خب اون واقعا ساختار انرژیش دیو مانند بود آخه. میخوام بهتون بگم که اینا چه ارتباطی با هم دارن. یعنی خودشون از قصد انعطاف ناپذیر استفاده میکنن که تشکیل میدن. ما بین بحث سوال نپرسید بچه‌ها، سوالاتتون رو بذارید آخر کلاس. حالا جن رو من نمیدونم، به سال زدم حالا، ولی موجودات غیر ارگانیک کلا تو جهان قصدن اصلا. واسه همینه که کلا شیپ خاصی ندارن، در هر قالبی میتونن تجسد پیدا کنن. اونها پیوند وحشیانه‌ای با قصد دارن. در واقع این کار رو ساحر به طور عمدی انجام میده. کشف همین نکته هم توسط ساحران کهن در ارتباطشون با موجودات غیر ارگانیک صورت گرفت. حالا بماند. اما اون قضیه وسواسی که به معنای همون قصد نرمش ناپذیره و ما پایان جلسه پیش در موردش گفتیم، یک نتیجه بارزی داره و اون نتیجه بارزی که برای سالک به همراه میاره این قصد نرمش ناپذیر اینه که اطرافیانش، دوستاش، کسایی که باش ارتباط دارن او رو با قاطعیت تصمیماتش میشناسن. اینکه قاطع عمل میکنه، یعنی همون قدرت تصمیماتی که من جلسات پیش بهش اشاره کردم در واقع با قصد نرمش ناپذیره که حفظ میشه. آیباد گفتیم این قضیه از خصوصیات مسیر هوشه. یعنی سالک میدونه که چه کار میکنه، با قاطعیت تصمیم گیری میکنه. اگر یه خورده فلسفی ترش کنم، یه خورده مچ کنم با اطلاعاتی که پیشتر بهتون دادم، اون حوزه الکترومغناطیسی سالکی که من یه زمان در ارتباط با خرده ستمگر بود فکر میکنم براتون گفتم، قصد نرمش ناپذیر این حوزه الکترومغناطیس شما رو ضخیم‌تر میکنه. اینجوری که شما دیگه تأثیری از محیط پیرامون نمیپذیری، کار خودت رو میکنی. چیزیه که ارادت رو تیز نگه میداره. خودت میدونی چی کار میکنی.
و نشانه‌های دیگه‌ای هم داره ها. حتما شما دیدید دیگه توی داستان‌های کارلوس بارها گفته که توی یه حالتی از ابرآگاهی حالا یک برقی تو چشمان دون خوان و دون گنارو دیدم. اون برقی که رخ میده یک چیز شعله مانندی در حلقه چشم بروز میکنه، این از نشانه‌های همون قصد نرمش ناپذیره. یک موج الکترومغناطیسی در چشمان سالک جاری میشه. همه جادوگران تبار دونخوان اون برق آتشین رو تو چشاشون داشتن. این همون نشانه قصد نرمش ناپذیر، قصد انعطاف ناپذیر، یا به عبارت معادل بگیم تونال انعطاف پذیر. حالا موارد خیلی قوی‌تری هم در ارتباط با تجرید وجود داره، البته بنا به میزان انرژی فوق‌العاده‌ای که سالک تجمیع میکنه، انباشته میکنه، شخص با قصد یا روح یکی میشه، اصلا کلا هم ارتعاش میشه با اون، میشه مثلا خود موجودات غیر ارگانیک. نمونهش کی بود؟ همین دونخولیان. یا مثال دیگه بزنم که نابال نباشه، سیلویو مانوئل. درسته؟ این سیلویو مانوئل در واقع میدونید دیگه استاد قصد بود و یه مدتی از زندگیش رو اصلا در دقت دوم سپری کرد، دقیقا در همزیستی با موجودات شکارخوار غیر ارگانیک، و بعد دوباره رجعت کرد. ما گفتیم در واقع مردان معرفت از مرتبه به بعد به یک چنین حالتهایی از آگاهی دست پیدا میکنن، به یک چنین مراحلی میرسن، به خصوص پس از عبور از اون مرحله قدرت یا در شرف کهولت که هستن. اینا دیگه خیلی سیال میشن. در واقع کالبد انرژی اینها به چنان سیالیتی میرسه که طرف عملش معادل قصدشه. دقت کردیم؟ قصد و عمل گفتیم، قصد فرمان به اجرای عمل میدهد بلافاصله. این از خصوصیات دقت دوم دیگه. یعنی اینقدر ارتعاش اینها زیاد میشه، اینقدر ماورایی میشن که دیگه اولا اصلا خواسته‌ای ندارن و ثانیاً هر خواسته‌ای هم داشته باشن بلافاصله معادل عمله، یعنی اتفاق میفته. مثل خود سیلویو مانوئل به واسطه اون پیوند با تجریدی که دارن، دقیقاً خود روح میشن. اوکی؟ مد نظر داشته باشید که این بی‌عیب و نقصی بی حد و حصری میطلبه ها. تا اینجا اگر بخوایم در یک کلام جمع‌بندی کنیم این بحثا رو، میگیم که با اعمال قدرت، حالا از هر چی که بتونی فکرشو کنی، حرف و کلام و حرکت‌های بدنی و جست‌های اقتدار و رقص قدرت و الی آخر، با همه این اعمال قدرت میشه قصد رو احضار کرد. جلسه پیش در مورد فراخوانی روح بود دیگه، و خدمتتون گفتیم که هر سالکی روش خاص خودش رو داره. ممکنه من یک روشی داشته باشم برای شما کار نکنه. چرا کار نمیکنه؟ چون شما باید با آزمون و خطای خودت بهش برسی، و دلیلش هم کالبد انرژیه. من کالبد انرژی خودمم، تو کالبد انرژی خودت هست. بنابراین هر روشی خاص شخص خود سالک هست. اینو یادتون باشه. باره اشاره کردم این قضیه رو، هر بار که خاصی در دل سالک شکل میگیره تنها یه قدم با اتصال به روح فاصله داره. مابقی دیگه میشه خروج تمرکزش، چقدر بتونه گفتگوی درونیش رو کنترل بگیره و سطح انرژی رو که انباشته کرده اون رو کمک بکنه تا قصد رو بقاپه، در واقع جلب کنه قصد. همینه، هیچ فرمول خاص دیگر نیست. بخوام بگیم همینا رو فقط باید تکرار کنیم. دقت میکنین تا قضیه اصلا عملیه. انقدر تجریدی شما میبینید دونخوان اصلا خیلی وارد این مقوله ها نشده توضیح بده. به خصوص اون قضیه پیوند با روح که جای فلسفه بافی نیست، یعنی فقط عملی. شما متمرکز میشی و فراخوانی میکنی، حالا یا میاد یا نمیاد. برای برخی یه عمر طول میکشه، برای برخی یه سال، برای برخی یه روز، یک ساعت و الی آخر. شما باید ببینید با آزمون و خطا کی موفق میشی. حالا یه سوالی بکنم، من اون مثال سیلویو مانوئل هم زدم، یه لحظه دلم که خیلی کامل نگفتم. ببینید سالکی که با روح پیوند داره قدرت قصدش کلا زیاد میشه. آیا میشه گفت چون این جادوگری همه چیز رو کنترل میکنه؟ مثلا بگیم سیلویو مانوئل دیگه مثلا میتونست کل دنیا رو کنترل کنه دیگه، مثلا همچین چیزی. خب ببینید هم بله و هم نه. اولا سالک در یک چنین مرحله از آگاهی دیگه خاصی نداره، اصلا براش هیچ چیز دیگه مهم جلوه نمیکنه. بنابراین خب منطقی نیست دیگه بگین همه چی رو کنترل میکنه، اما همزمان یه همچین خاصیتی هم داره. یا نه بهتره بگیم که این قصده که هنوز همه چیز رو کنترل میکنه، ولی منتها چون جادوگر خودش رو از زواید تونال پاک کرده، درست ساحر زواید رو کنار زده دیگه، حشویات رو کنار زده دیگه، در واقع از بندهای انرژتیک رهاست
با اعمال بی‌عیب و نقصش تونسته یه جورایی به روح متصل بشه یا اصطلاحاً حالا استاد قصد بشه. این شرایط براش امکانی رو فراهم کرده تا بتونیم اینطور بگیم از جانب روح عمل کنه. دقت فرمودی؟ واقعا یه چیز مستقیمه، دوتا همزمانی داره، یعنی توازی داره یه جورایی. میتونیم بگیم به نوعی از جانب روح مواردی رو تحت کنترل میگیره. بعد بنابراین دچار این تضاد نشید. خب حالا به نوعی جواب اون سوال رو هم دادیم. از اونی که با قصد یکی میشه منظور اینه که دقیقاً اون ارتعاش بهینه‌ای که دیگه ممکنه رو میگیره و دیگه مستقیما تو مسیر هوش عمل میکنه. خب بچه‌ها خسته نباشید، بس تا همینجا بمونه. ما بقیه داستان رو توی ویدیوهای بعدی پی میگیریم. یادتون نره که حتما ویدیوهای دیگه‌مون رو هم تماشا کنید، از جمله ویدیوهای مبانی نوالیسم، مفهوم پیوندگاه، آفرینش و نژاد شناسی و غیره.